دیگه بهش نگو دوست دارم، به جاش بگو یه عاشقونه به زبون پرستاری بگم که اونایی که شنیدن یا آفرین بگن که بعد هر شیفتم من قربون تو برم که خستگیام بعد شیفت در بیادت تنم تو پیس میکر من تو برادی کاردیام منم وقتی نیاز داری بدو میام وقتی ویتک میشم مثل لیدوکایی میشی شوک میدی وقتی نبضی نیست تو زندگی یا مثل نورمال سالینی همیشه جوابی که کل دردامو تو خودت بریزی گهگاهی یا مثل دکستروز میشی منم میشم هایی انرژی بمیدی انگاری آوایی مثل رگ سبزی میمونی بعد تزریق خون منم دعات میکنم که همیشگی بمون شاهد کارامی دومورش چه خوب بقیه بزا برن فقط تو بمون بعضی وقتا که تاکی کاردی میشدم تو برانول بودی برام عادی میشدم یا گاهی هم فکر میکردم خیلی بی خودم تو فلکس تیم بودیم برام عالی میشدم تو اکسیژن منی تا آخرین لحظه وقتی کم می آوردم وقتی بودم خسته مثل گزارش پرستاری واسه ثبت این لحظه تمومی نداری انگار شیفت عصره yes like comment share please yeah thank you